سلام بچه‌ها، لویکسر هستم. خوش اومدید به یک ویدیو دیگه از چنل یوتیوب من. امیدوارم حال دلتون مثل همیشه خوب و عالی بوده باشه و لحظات خوبی رو داشته باشید. خب بچه‌ها، تو این ویدیو قراره آپدیت جدید پابجی موبایل یعنی پابجی موبایل 2 رو بررسی کنیم که خیلی خفنه. یه تیزر منتشر کرده پابجی موبایل. بعد آخر ویدیو حتما طریق ثبت نامش هم بهتون میگم که باید چیکار کنید که این پابجی رو ثبت نام کنید. این پابجی هنوز منتشر نشده، تا یک هفته دیگه احتمالاً منتشر میشه که حالا تو طول ویدیو توضیح میدم بهتون. بعد بچه‌ها خلاص این که این پابجی خیلی خفنه، قراره پابجی 2 بیاد به بازی. بعد اینکه اگه کانال منو سابسکرایب نکردید ممنون میشم چنلمو سابسکرایب کنید، اون زنگوله بغلش هم بزنید تا وقتی ویدیو گذاشتم اولین نفری باشید که میایید و میبینید. بدون معطلی بریم سراغ اصل ویدیو. خب بچه‌ها، این تیکه اول فیلمیه که پابجی موبایل از آپدیت جدیدش منتشر کرده. همینطور که می‌بینید هواپیما باز میشه و پلیرها میپرن پایین. بعدش بچه‌ها پابجی نیو استیت یعنی منطقه جدید پابجی که تو سال 2051 قرار مپ کلی تغییر کنه. بچه‌ها همینطور که می‌بینید هولوردات شکلشون عوض شده. بعدش 3D پرسن و 1D پرسنش عوض شدن، این همون سوم شخص و اول شخص. بعد همینطور که می‌بینید تغییرات گرافیکی فوق‌العاده‌ای داشتیم که میگن این آپدیت منتشر شده تا رقیب سرسختی برای بازی کال آف دیوتی موبایل باشه و کال آف دیوتی موبایل رو کنار بزنه. کلا با عجب اسکین ماشینای اضافه شده، اینم یه جیپی که اضافه شده. این دیگه شبیه پابجی موبایل نیست و خیلی داره پیشرفت میکنه، بیشتر شبیه پابجی پی سی شده که این اخبار منتشر شده بود. بعد بچه‌ها اینم بهتون بگم که این پابجی شرکت تنسنت که شرکت سازنده نسخه اصلی پابجی نساخته و یه شرکت دیگه ساخته با نام پابجی 2 که همون نیو استیت یعنی مپ جدیده. بعد بچه‌ها اینجا هم یه ایونت رو دیدیم که قرار اضافه شه ویژگی جدید و وای چقدر سریع ویدیو تکون میخوره. ما اینا رو از دستش نمیدیم و جلوتر توی ویدیو اینا رو دقیق بررسیشون میکنیم. پابجی نیو استیت بچه‌ها این چیزایی که دیدیم قراره اسلو موشن یا همون حالت کندش رو جلوتر با هم کامل بررسی کنیم. این بود از تریلر یا همون تیزری که پابجی موبایل برای آپدیت نسخه دومش منتشر کرده در حالت نرمال. بعد بچه‌ها در ادامه ویدیو قرار من ویدیو رو اسلو موشن کنم. بعدش قسمت‌های مهم این ویدیو که آپدیت بعدی پابجی موبایل نشون میده رو بهتون کامل نشون بدم و با هم بررسیش کنیم، دقیق ببینیم قرار چه ویژگی‌هایی توی آپدیت بعدی اضافه شه و اینکه چه تغییراتی نسبت به این نسخه از بازی داره. خب پابجی موبایل این تریلر شروع میشه رو حالت اسلو موشن، حالا میبینیمش. بچه ها همینطوری که اینجا میبینید و دیدید این در هواپیما باز میشه و پلیرها میپرن پایین. حالا این چه دردی میخوره؟ ممکنه توی آپدیت پابجی موبایل 2 یه چنین اتفاقی بیفته که پلیرها تو هواپیما باشن و همو ببینن، هر جا که خواستن جامپ بزنن و برن هر جایی که میخوان. پابجی نیو استیت اسم جدید پابجی موبایل که ظاهرا تو سال 2051 قرار اتفاق بیفته. بعدش بچه‌ها اینجا یه چیز اساسی داریم، تغییرات شکل اسکوپ داریم. همینطور که میبینید شکل اسکوپ و رنگ اون داخلش و اینا عوض شده، هولوردات شکلشون عوض شده. بعدش که این توی پابجی اصلی همون پابجی گلوبالی که ما بازی میکنیم وجود نداره، قراره توی پابجی 2 بیاد. و اینکه خب بچه‌ها این تیکه ویدیو میخواد بهمون چی رو بگه؟ همونطور که میدونید ما توی پابجی موبایل فعلی 2 حالت اول شخص و سوم شخص یا همون تی پی پی اف پی پی داریم که میتونیم روش بازی کنیم، ولی تو آپدیت بعدی قراره یک چنین حالتی هم برای انمی ویو اضافه شه که میتونیم روی این مودم بازی کنیم. بعد اینکه اینجا هم موتور جدید رو میبینید که قراره به بازی اضافه شه تو پابجی موبایل 2. همونطور که اون وسط هم میبینید یه اتوبوس وجود داره که این اتوبوس حالت نمایشی داره. این باگی هم یه باگی جدیده که قراره به بازی اضافه شه. این تیکه از ویدیو هم میخواد بهمون ثابت کنه که قراره پنجره های پابجی موبایل شیشه داشته باشه، یعنی وقتی تیر میزنیم شیشه ها بشکنه بعد تیر از پنجره رد بشه. که این تغییرات گرافیکی که قراره به بازی اضافه شه میشه گفت رقیب بزرگی میشه برای کال آف دیوتی موبایل. هدف اصلی اونایی هم که بازی رو ساختن همینه که این بازی رو به یکی از تاپ‌های موبایل تبدیلش کنن.
خب بچه ها اینجا هم اسکین ماشین رو میبینیم که فکر کنم اسم این نوع ماشین تسلا که واقعا فرض کردن این ماشین ها توی پابجی موبایل خیلی سخته و قرار کلی تغییر گرافیکی داشته باشیم. داخل ماشین رو میبینید، وای چه تغییرات گرافیکی زیبایی میبینیم. بعد بچه این گان دستش که اسکارل و یه اسکوپ 6 روشه که اینا عادی قبلا هم بوده. این مود بازی که قبلا دربارش صحبت کردیم، گفتیم قراره بیاد، همین چیزی که علاوه بر FPP و TPP قراره به بازی اضافه شه که میشه گفت قشنگه و مود جدیدی، سبک جدیدیه. بعدش بچه‌ها این نیدم میبینید که میره تو خونه و میتره که آها اینجا میتونیم یه چیزی از این تیکه بفهمیم. وقتی میبینیم این گان دست این یارو اسکینی نداره، پس میتونیم بگیم که هنوز اسکینی برای بازی طراحی نشده و یه دمویی ازش ساخته شده. بعدش بچه‌ها این ایونت هم که میبینید، اگه پابجی چینی رو قبلا بازی کرده باشید چنین چیزی دیدید توش که میتونید یه دیواری جلو خودتون بسازید و خودتون از جلو انمیا محافظت کنید. اون تراکتور هم دیدیدش که خیلی باحال بود. بعد بچه‌ها از این تیکه از ویدیو میتونیم نتیجه بگیریم که در ماشینا ممکن ازشون جدا بشه. همینطور که دیدید اون یارو کاور گرفته بود و درش جدا شد. وای این چیه؟ ردزونه بچه‌ها. قراره چنین ردزونی به بازی اضافه شه که واقعا قشنگ، ترسناکتر شده و فوق‌العاده شده این ردزون. بعد بچه ها این بود از اسلوموشن ویدیویی که منتشر شده از پابجی موبایل 2، همون پابجی نیو استیت. اون هم که یه نوشابه که میخوره که میشه نتیجه گرفت این نوشابه تنها چیزیه که تغییر نکرده. خب بچه ها تیزر نرمال رو دیدیم، بعدش هم حالت اسلوموشنش رو دیدیم و با هم مو به مو بررسیش کردیم و دیدیم که قراره چیا به بازی بیاد. خیلی خفن بود این آپدیت به نظرم. و اینکه بگم این آپدیت از پابجی اصلی جداه، یعنی یه نسخه جداگونه از پابجی اصلیه که قرار بیاد. بعدش بچه در مورد طریق نصب این بازی نسخه دوم پابجی موبایل اینو بگم که هنوز این نسخه به طور رسمی نیومده. به طور رسمی منظورم اینه که به طور کامل نیومده. پیش ثبت نام میتونید بکنید که من لینکش رو تو دیسکریپشن این ویدیو میذارم، برید و ثبت نام کنید. بچه‌ها به نفعتونه که این بازی رو پیش ثبت نامش کنید، چون اینکه وقتی پیش ثبت نامش کنید یه اسکین داسیا یا پیکان بهتون میده همون اول که فقط در صورتی که ثبت نام کرده باشید اینو میگیرید و این پیکان میتونه خیلی خاص باشه برای اکانت شما. بعد دوباره اینو میگم که این بازی به طور کامل معرفی نشده، فقط یه تیزری ازش اومده و پیش ثبت نامش میتونید بکنید. طبق خبر رسمی که به دستم رسیده تحقیق کردم حدود هفته دیگه این بازی به طور رسمی معرفی میشه. بچه‌ها مرسی که تا آخر ویدیو رو نگاه کردید. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه، لذت کافی رو برده باشید و اطلاعات کافی رو به دست آورده باشید. بعد اینکه اگه تا حالا کانالمو سابسکرایب نکردید ممنون میشم چنلمو سابسکرایب کنید، اون زنگوله بغلش هم بزنید تا وقتی ویدیو گذاشتم اولین نفری باشید که میاید و میبینید. بچه‌ها دوباره میگم مرسی که تا آخر ویدیو رو نگاه کردید. لایک، سابسکرایب، کامنت فراموش نشه. تا ویدیو بعدی بدرود.